سلام دوستان، اومدیم به چهارراه استانبول. خواستم حالا این منطقه رو بهتون معرفی کنم، همراه من باشید. امیدوارم که از این ویدیو لذت ببرید. لایک و سابسکرایبم فراموش نکنید. مرسی. خب اینجا یه مغازه تیپ فروشی انواع تیپ ها رو اینجا میبینید. اینم یه مدل غذای به اسم کباب ترکی. خب دوستان، داریم میریم سمت مترو سعدی که از اون طرف بریم بازار. تهران خب میشه پایتخت ایران دیگه و 10 میلیون نفر جمعیت داره. بعد خصوص توی مراکزش خب این شلوری ها رو میبینید، مغازه ها رو میبینید و دست فروش هایی که هستن. حالا رسیم مترو سعدی، ببینیم چه خبره و بخریم. چرا دیگه؟ بریم. الان اینجا چیزی دیدیم؟ نه هیچی ندیدیم. چیزی نبود. من چیزی نپسندیدم. اینا همه دیگه شما نپسند. همش مردونه بود. ندیدی؟ من به سمت مردانه چیزی نپسندیدم. خب مترو تهران بزرگترین در واقع حمل و نقل شهری حساب میشه که روزانه تعداد زیادی از مردم پایتخت باش به حالا اون نقاطی که میخوان میرن. خیلی راحت تره، دسترسی های خوبی داره دیگه. مترو تهران 7 تا خط داره که خب باز هی دارن به این خط ها اضافه میکنن. الان ما خط یکیم که با خط یک مترو سعدی میخوایم بریم بازار. الان اینجا سعدیه که بریم به این خط یک میره تا تدریش. تو باید یه دونه بلیط بخره اگه نداری. بیا از همینجا بخریم دیگه. آها نه اونجا نه، بیا اینجا. ما بلیط های تک سفره رو میتونیم با استفاده از این دستگاه خریداری کنیم. کارت بانکی رو بده. این؟ آره بده. 2 تا بگیرم. یه رفت و برگشت دیگه. 1 2 تا. کارت بانکی خود رو بکش. دو تا. واقعا یه فروغ با یه کلین فود هستی؟ چرا؟ بازم خب ما بریم تا بازار و فیلم بگیریم برای شما.
بازار آل یاسین که اینجا اکثرا لباسای زیر زنانه رو میفروشن و خیلی ها برای خریدای عمدهشون از همه جای ایران میان به اینجا. خب اینم از نمای تاریخی و بافت زیبای بازارچه آل یاسین. انواع جوراب و لباس زیر اینجا پیدا میشه. مایو برای سنان. ما مردمان خیلی مهربونی داریم و البته مهمان نواز. حالا اون چیزهایی که توی رسانه‌های خارجی در مورد ایران و مردمان ایران میگن واقعیت نداره. وقتی که توریست میاد توی ایران متوجه میشه که کلا اون چیزی که گفته شده توی رسانه‌های خودشون با اون چیزی که میبینن کلا متفاوته. تا چشم کار میکنه جوراب، لباس زیر. این گاری ها در واقع بارهایی که مردم میخرن، جنسایی که مردم میخرن رو جابجا میکنن و یه از نسبت مسافتی که طی میکنن یه مبلغ پولی میگیرن. خب حالا اومدیم توی از سرای آل یاسین اومدیم یه سرای دیگه، یعنی یه خیابون دیگه از بازار. یکی از پاساژهای جدیدی که توی بازار ساختم پاساژ احسانه که توی این پاساژ هم اکثر عمده فروشا لباسای زنانه میفروشن. یه پاساژ فوق العاده شیک و زیبا. سنگ بسیار زیبایی که در کف این پاساژ کار شده و در چند طبقه ساخته شده. این قسمت پایینش کافی شاپشه و تا بالا که روف گاردن و رستوران داره. خب میرسیم به یکی از قدیمی ترین قهوه خانه های بازار تهران به اسم علی درویش، حاج علی درویش که سال 1297 تأسیس شده که انواع چای ها در این قهوه خانه خیلی کوچیک سرو میشه. قهوه خانه حاج علی درویش ثبت میراث جهانی هم شده. حتما اگه اومدید به بازار به این قسمت سر بزنید.
دواخانه مال حاجب 100 سال پیشه. خب الان توی همین شلوغی ها ما دیگه گرسنمون شده و میخوایم بریم به یه رستوران خیلی خوب توی بازار به اسم رستوران شرف الاسلامی که همیشه شلوغه و همیشه خواهان داره و چند تا شعبه هم داره. ما الان باید بریم توی صف. بود نوبتمون میشه. ما رفتیم تو صف. خب غذای خیلی با کیفیتی داره. مسلم موندی؟ خب دوستان اومدیم سرای حاجب الدوله که یکی از قدیمی ترین مکانهای بازار تهرانه. این شهر فرنگه. اینجا ما یه حاجی داریم قهوه‌های خیلی خوبی میفروشه. بذار برم پیشش. این حاج آقای ما قهوه‌های خیلی خوبی میفروشه در سرای حاجب الدوله. اینم که خب عکسای خیلی قشنگی که از بازار قدیم زده. سلام حاج خانم، حال شما خوبی؟ سلامت شما رو ندیدم. خوبی شما؟ سلامتی؟ شما چطور؟ مرسی، تشکر. شما خوبی؟ زیارتتون قبول باشه. متشکرم از ازم. آقا احوالتون رو پرسیدم گفتن رفتید کربلا. بفرمایید. خوبین ان شاء الله. مرسی، شما خوب هستی؟ الاش میگذارم. خب خدا رو شکر. اینجا لوازم خانگی میفروشن. قابلمه، مایتابه، قاشق، چنگال، پارچ. اینجا سقفش رو اگر نگاه کنید کاشیکاری‌هایی رو می‌بینید که خود سازنده اینجا اومده و توی این کاشیکاری‌ها اسمشو و تاریخ ساختشو نوشته. یکم نیاز به دقت داره که بشه بخونی و پیداش کنی. تیمچه حاجب الدوله. خب رسیدیم قسمتی که حالا ورودی بازار اصلی سمت چهارراه گلوبندک هستش. اینجا الان پر از آب میوه فروشی‌هایی که دارید میبینید و دستفروش‌هایی که چیزهای مختلف رو دارن میفروشن. چلو کبابی مسلم هم که خب یه رستوران خیلی معروف تو بازاره که به تحچینای ویژش معروفه.
تحریر میفروشن. خانواده هایی که بچه مدرسه ای دارن هنوز با اینکه 2-3 روز از مدرسه ها میگذره دارن خریدای مدرسهشون رو برای بچه ها انجام میدن. پاساژهایی که توی این راستا هست پاساژ رضا و پاساژ دلگشا که خب پاساژ رضا قدیمی تره ولی پاساژ دلگشا پاساژ خیلی جدیدی تو چند طبقه که انواع لباس‌های زنونه و مردونه و بچگونه رو اونجا میفروشن. اگر به صورت تکی فروشی میخواین خرید کنین این پاساژها بهتره چون داخل خود بازار اصلی اکثرا فروششون به صورت عمده هست و شما اگه برای خرید شخصیتون میاین بازار این قسمت های عمده فروشی نمیتونین خریدی انجام بدین. خب امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم. تا ویدیوی بعدی فعلا خداحافظ.